درود بر شما. یه مسئله‌ای که تو زندگی ما مردا خیلی مهمه، فضای مردونه است. حالا چه فضای مردونه به عنوان خونه‌ای که توی زندگی میکنیم یا جایی که میریم که با مردای دیگه وقت بگذرونیم. اول یه نگاهی بندازیم به این صفحه ردیت r/male living space، یه سری خونه های مردا رو ببینیم، بعد بریم راجع به این مسئله صحبت کنیم. الان مثلا اینو نگاه کنید، این توی ویتنامه. $155 داره میده، حدوداً 12.5-13 میلیون. یه چنین خونه قشنگی داره، خیلی خونه ساده قشنگ، مشخص هم هست یه مرد اینجا زندگی میکنه، چیزای اضافی و چرت و پرت زنانه توش نیست. یا مثلا اینجا رو نگاه کنید، باز همینجور خیلی خونش تمیزه خدایی. کاش اینا هم قیمت میذاش ببینیم اونجا چه خبره، کم بیشتر به بدبختیمون پی میبردیم. 700 متر مربع، 700 متر مربع اسکوئر فیت، ببخشید ببینیم اسکوئر فیت متر مربع نیست، اسکوئر فیت. بذاریم اندازه‌شو بزنیم ببینیم چقدر میشه. ایریا اسکوئر فیت 765 متره. خب از این خونه 65 متری کوچیکه واسه مرد جوان. یا مثلا اینجا رو نگاه کن، این اتاقشو فقط گذاشته، این فقط $500 داره میده، تقریبا داره چیزی حدود 40 تومن میده به پول ما. این خونه شیک و قشنگ و جالب. مثلا اینجا رو نگاه کنید، 42 ساله، به تازگی طلاق گرفته، پدر بچه داره و اینکه خونه رو نگه داشته تو طلاقشون، و 60 ایکر هم زمین داره. ناخچه چیز ترتمیزی هم، خونه ترتمیزی هم داره خدایی، مخصوصا یه تیکه عشق میکنه. یا مثلا اینو نگاه کنید، این تو کاروان زندگی میکنه، یه خونه خیلی ساده، یه اتاق داره زندگیشو میکنه، همین چیزی هم که نیاز داره. خب یا مثلا اینجا رو نگاه کنید، بعد $210 تو ویتنام. خب یا مثلا چیزای دیگه. راجع به چی میخواستم صحبت کنم؟ راجع به که فضای مردونه خیلی مهمه. شما نگاه کنید، همین فضا تو هر کدوم این خونه ها یه زن بود، کلا سیستمش فرق میکنه. این مردا چیزایی رو میگیرن که بهش نیاز دارن یا بهش علاقه دارن. شما مثلا سبک خونه ها رو نگاه کنید، حتی اونایی که مینیمالیستن، خیلی کم وسیله دارن، چیزایی دارن که نیاز دارن بهش. از این چرت و پرتایی که به دیش دردی نمیخوره، حتی زیبا هم نیستم ندارن. شما نگاه کنید، مثلا همین نگاه کنید، یه پرده گذاشته که پرده راحت بکشه، پرده راحت باز کنه. بعد ما تو ایران یارو میاد 3 تا پرده داره، یه پرده داره که آفتاب نسوزونه، اون که پرده اصلیه رو، یه پرده اصلی بلند داره، بعد یه پرده داره اینجوری باز و بسته میشه که مثلا تاریک تر کنه خونه رو. هیچ کدومش هم نمیشه بهش دست بزنی. نهایتش عید که میشه یه روز بازش میکنن میشورنش. کلا فضای مردونه و فضای زنونه فرق داره، هر روزم داره. فضاهای مردونه کم میشه. ما قبلا مثلا قهوه خونه ها رو داشتیم، میرفتی اونجا یه قیلونی میکشیدی، چایی میخوردی با 4 تا مرد دیگه. یا مثلا چی بهتون بگم، زورخونه ها بود، یه سری جاهای دیگه بود که فقط مردونه بود، حتی کار فقط مردونه بود، مردا با مردا ارتباط میگرفتن. و الان هی جلوتر که میره، داره فضاهای مردا کمتر میشه، مخصوصا تو کشورهای دیگه، مثلا تو کشورهای اروپایی. چون ناکوید اون باشگاه هم میرن، زنا میان. توی قبلا یه سری منز کلاب بود توی اروپا، انگلیس، آمریکا، بعد زنا شروع کردن اومدن. دانشگاه همینجور، کار همینجور. با اینکه نه زنا به کار علاقه ای دارن، نه به خیلی چیزا. حتی همین فوتبال رو نگاه کنید، تو همین کشور خودمون زنا فوتبال خودشونو نمیرن نگاه کنن، ورزش‌های خودشون رو نگاه نمی‌کنن، ولی میخوان بیان تو ورزشگاه پیش مردا باشن.
حالا من کاری ندارم میخوام شوهر پیدا کنن یا هر چی یا دلیلی دارن، این مرد به مردا آسیب میزنه، خیلی هم آسیب میزنه. به این مردا باید با هم ارتباط بگیرن، باید با هم باشن، صحبت کنن، از هم چیز یاد بگیرن. الان همین اینسلا یا خیلی از پسرایی که میبینی باشون صحبت میکنی، مخصوصا جوانترا، باشون حرف میزنی میبینی هیچ علاقه‌ای به زندگی ندارن، هیچ چیزی بلد نیستن، همش خیال میکنن زندگی حول دخترا میچرخه. دلیلش چیه؟ اینه که با چند تا مرد رفت آمد نمیکنن، مردا رو نمیبینن، رفتار مردونه یاد نمیگیرن. حالا تو خونه بوده، باباش دیده اونجوری بوده، همونجوری رفتار میکنه، یا بابا پیشش نبوده، باباش ندیده، فقط مادر رو دیده، خیال میکنه همش با، حالا که مادرش نیست دختر دیگه باشه این دور اون بگرده، و اینجوری نیست. الان خیلی پسرا چرا همش دارن میرن دنبال بازی‌های اینترنتی؟ شما یه دقت هم بکنید تو بازی اینترنتی سریع، مخصوصا توی مثلا بازی‌های مثل کالاف یا چیزای کانتر و اینا، تا یه زن میاد جوین میده سریع کیکش میکنن. چون بازی اینترنتی تنها جاییه که مردم میتونن با هم دیگه وقت بگذرونن. ببین قدیم شما یه فضای کار دارید، یه فضای زندگی دارید، مثلا خونتون فضای زندگیتونه، شما میرید سر کارتون، فضای کارتون، یه فضای سومی باید باشه که برید اونجا ریلکس کنید، اونجا آرامش پیدا کنید، یه صحبت عادی بکنید راجع به چرت و پرت، یه وقتی بگذرونید تو بیایید. این فضاها هر روز داره کمتر میشه. ما حتی قبلا مثلا قهوه خونه بود، میرفتی میشستی، الان میری میبینی اونجا 4 تا احمق اومدن دوست به دختراشون آوردن، اونجا هم نمیشه راحت بشی. یعنی من قشنگ یادمه تو دانشگاه که بودیم همینجوری با شلوار کردیم راحت از این ور دانشگاه میرفتم اون ور خیابون، با بچه‌ها میرفتیم قهوه خونه میشستیم، هم مرد بودن، چرت و پرت میگفتن، ما چرت و پرت میگفتیم، راحت وقتمون رو میگذروندیم. بعد الان چی شد؟ الان اونو نیست. شما هر جا که میرید زنها هستن، هر جا که میرید دخترها هستن، نمیتونید با مردا وقت بگذرونید، نمیتونید با مردا ازشون چیز یاد بگیرید، باهاشون حرف بزنید. دارم میگم باز این تو کشور ما خیلی بهتره، خیلی بهتر. من الان مثلا سر کار که میرم، اونجایی که ما هستیم خانوم نیست، حالا تو اداره های دیگه خانوما هستن، من قشنگ واقعا تفاوتش رو متوجه میشم که مثلا برای ما خیلی ساده تره ارتباط گرفتن با همکارامون، راحت تریم، حرفامون رو میزنیم. بالاخره سبک ارتباطی مردا با هم فرق داره، شاید همدیگه رو مسخره کنن، شاید یه تیکه‌ای بندازن، هیچ اشکالی هم نداره. شما یه چیزی میگی، اون یه چیزی میگه، اصلا شاید هم هیچی نگی، بزرگ میشی، بالاخره پخته میشی، پخته تر میشی، میری جلوتر. ولی وقتی زنا هستن کلا ساختار فرق میکنه، چون زنا همه چیزو به خودشون ربط میدن. شما نگاه کنید، میری الان تو اینترنت، طرف ما تو باشگاه داره ورزش میکنه، یه دختر عکسش فیلم میگیره، میگه ای این اومده داره به من نگاه میکنه، شرف طرفو میبره، در صورتی که با طرف صحبت کنی اصلا هدفش این نبوده. این فضای مردان وقتی کم میشه به شدت به مردا آسیب میزنه، به شدت. تو جایی ندارن که صحبت کنن، جایی ندارن که خودشونو راحت باشن، چون نمی تو سر کار پر تنشه، نمیشه خیلی کارا رو انجام بدی. تو خونه یه شما میتونید 2 بار 3 بار، حالا شده که باشه رفیق نداشته باشه، شده که داشته که خانواده‌اش پیشش نباشن، خب ولی وقتی شما میری یه جای سومی که یه جای ثالثی که آقا خونه نیست، محل کارم نیست، با چند تا مرد دیگه رفت آمد میکنی، صحبت میکنی، میگی، میخندی، یه بازی میکنی، کلا استرس تو کم میکنه. شما الان همین بازی اینترنتی خیلی داره حالا کمک میکنه که استرس مردا کم شه. یه زمانی بود طرف میومد سریع تا یه اتفاق، الان همین که مثلا خیلی از خودکشی ها کمتر شده به خاطر همینه، داره کمتر میشه، چون مردا راحت‌تر میان بازیشونو میکنن، با هم دیگه ارتباط میگیرن، حرف میزنن. من خیلی حتی مثلا من همین گروه‌های تلگرامی و دوباره مثلا مکتاب اوریمن و اینا رو مثلا بچه‌ها میان صحبت میکنن، خیلی خوبه اینا، چون مردن همه با همن صحبت میکنن، حرفشون رو میزنن، تجربیاتشون رو به هم انتقال میدن، راجع به مسائل متفاوت هم چیز یاد میدن. منتها وقتی همه جا، این برای زنا هم هست، زنا هم باید جاهایی باشه که فقط زنا باشن، منتها مسئله اینجاست جاهایی که زنا باشن نه تنها زیاده بلکه هر روز داره بیشتر میشه. شما میری مترو، یه قسمت داری عمومیه،
یه قسمت داریم واگن مخصوص زناست، میره تو پارک عمومی داریم، پارک داریم بانوان دورش دیوار کشیدن واسه زنا. میری نمیدونم هر جایی، شما هر جایی که برید یه قسمت مخصوص برای زنا دارید. من قشنگ یادم تو دانشگاه دستشویی ما اینجوری بود که سرویس بهداشتی ما یه طبقه مال پسرا بود، یه طبقه مال دخترا. بعد طبقه که مال پسرا بود دخترا هم میرفتن، ولی ما حق نداشتیم بریم طبقه که مال اون قسمتی که مال دخترا بود. خیلی جالب بود. می‌دونی مثلا امنیت نیست، شما میخوای یه جایی باشی حرفی که دلت میخواد بزنی، خودت راحت کنی، چرت و پرتتو بگی، فوشتو بدی، بدون اینکه یه نفر جیغ بزنه بهت بگه وای چقدر تو بیشوری، چقدر تو کثافتی. اینجوری کاش تو کشور ما، دلیل اینکه این ویدیوهای این خونه ها رو نشون دادم این بود که الان تو کشورمون مسئله خونه خیلی سخته. اونایی که مثلا طرف 20 سال کار میکنه نمیتونه، به زور داره میره خونه میخره، ولی تو کشورهای دیگه راحت تره. حالا درسته میره آپارتمان کوچیک میگیره، ولی بالاخره هم آپارتمان رو میگیره، خودشه، یه وقتی میگذرونه با دوستاش، با خودش. راحت تر از اینه که مدام با خانواده زندگی کنه. ما همسن و سالامون جوونا واقعا دارن عذاب میکشن. ازدواج که یا نمیتونن بکنن یا نمیخوان، یا حالا هر چیزی، خونه هم میخوان برن بگیرن سختشونه، اذیت میشن. با این وضعیت واقعا دارن عذاب میکشن و یه مسئله‌ایه که ما همه باید بهش فکر بکنیم. همین. فقط خواستم بگم که تلاش کنید که اگه دارید به خانواده زندگی میکنید، اگه میتونید، من خودم هنوز نتونستم، ولی اگه میتونید برید یه جایی بگیرید که تنها باشید. اگه قرار نیست ازدواج کنید، پیش خانواده نباشید، یه خونه کوچیک داشته باشید، 40 متری، 50 متری، 60 متری، با خودتون باشید. دوستاتون رو دعوت کنید، با دوستاتون برید بیایید که آروم باشید. شما دارید میرید سر کار یا میرید دانشگاه، میایید مدام پیش خانواده، این حرف خانواده مدام رو مغزتونه. با خودتون باشید یکم آرامشتون بیشتر میشه. و به این مسئله هم خیلی دقت کنید که فضای مرد داره کم میشه. تو اخبار، تو چیزایی که میگن یکم دقت کنید، شاید یه سری چیزا رو راحت‌تر بفهمید. یه سری نشانه ها رو ببینید که وقتی ما میگیم جامعه زن محوره، یه سری باور نمیکنن. ببخشید بازم سرفه میکنم، تا بهار که میشه این حساسیت دارم، گلو میگیره. باور نمیکنن که جامعه زن محوره. یکی از نشونه‌هاش همینه، فضای مردم مدام داره کمتر میشه، فضای زنان مدام داره بیش از اندازه زیاد میشه. همین. لایک و سابسکرایب یادتون نره، کامنت حتما بذارید، نظراتتون رو بگید. تا ویدیوی دیگه، بدرود.